آرتور سی کلارک، نویسنده بزرگ ژانر علمی تخیلی، یک جمله معروف داشت که می گفت هر فناوری که به اندازه کافی پیشرفته باشد در واقع از جادو غیر قابل تشخیص می شود. این جمله است که ما بارها و بارها در مرز شکن به آن اشاره کردیم و با تولید بیش از 500 ویدیو به شما ثابت کردیم جادو هیچ تفاوتی با علم ندارد. فقط باید علم را فهمید و کدهای مخفی ریاضی را کشف کرد تا فناوری‌های غیر قابل توضیح به واقعیت قابل استفاده تبدیل شوند. با این حال، تفاوت بزرگ علم و جادو در این است که جادو محدود به عصای جادوگری یا یک ورد خاص می شود. اما علم وقتی به سطح ذره هیگز یا فیزیک کوانتوم برسد، نشان می دهد این خود واقعیت است که می خواهد ما جادوگری کنیم. در واقع خود واقعیت انعطاف پذیر است و عمدن طوری طراحی شده که با دسترسی به یک سری اطلاعات علمی خاص می توان حتی غیر ممکن را هم ممکن کرد. در جادو، یک جادوگر می تواند با نیروی ذهنش اشیا را بلند کند. اما در علم پیشرفته، ما با دستکاری میدان هیگز می توانیم خاصیت جرم را از ماده بگیریم تا جاذبه دیگر روی آن اثر نکند. تفاوت اینجاست که اگر جادوگر فقط یک شی را بلند کند، در علم ما می توانیم حتی یک سیاره کامل را نیز جابجا کنیم. علم نیز همچون جادو ورد مخصوص به خودش را دارد. در دنیای علم این ورد یا طلسم مخصوص همان ریاضیات است. درست شنیدید، ریاضیات. فیزیکدانان با نوشتن چند خط معادله روی تخت سیاه می توانند پیش بینی کنند که مثلا در قلب یک سیاهچاله چه می گذرد و یا می توانند بگویند چطور می توان یک اتم را شکافت. اما زمانی که این معادلات به تکنولوژی و فناوری تبدیل شوند، ما قدرت‌هایی را پیدا می‌کنیم که حتی از عجیب ترین جادوها نیز فراتر می‌روند. ما می‌توانیم اطلاعات را تلپورت کنیم، می‌توانیم ژنتیک را دستکاری کنیم، می‌توانیم ماهیت موجودات زنده را تغییر دهیم و شاید در آینده‌ای نه چندان دور حتی بتوانیم زمان را نیز کنترل کنیم. در نتیجه، دانشمندان امروزی همان ساحران مدرنی هستند که به جای استفاده از چوب دستی، از شتاب دهنده های ذرات و ابر کامپیوترها استفاده می کنند تا کدهای مخفی جهان را بخوانند و راهی برای دستیابی به عجیب ترین تکنولوژی ها پیدا کنند. اینجاست که ما می فهمیم هر چیزی که جادویی یا علمی تخیلی به نظر می رسد، ریشه در واقعیت دارد. واقعیتی که وجود دارد، ولی ما هنوز ابزار مناسب برای دسترسی به آن را نداریم. اما خب سوال اینجاست، اگر روزی بشر کدهای مخفی جهان را کشف کند، آن روز چه خواهد شد؟ پیش از ادامه، لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و برای تماشای ویدیوهای بیشتر زنگوله را فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدید مطلع شوید. در ضمن می توانید با عضو شدن در کانال تلگرام پس از ما به مطالبی جذاب و اختصاصی دسترسی داشته باشید. یکی از کدهای مخفی جهان درست زمانی ظاهر شد که هیچ کس تصورش را هم نمی کرد. این کد هیگز بوسن یا بوزون هیگز نام دارد که برخی آن را ذره خدا می نامند. این ذره در سال 2012 توسط سرن تولید شد. دقیقاً در همان سالی که جهان منتظر پایان بشریت بود. سال 2012 از همه لحاظ عجیب بود. آنقدر عجیب که تأثیراتش هنوز هم باقی مانده. در آن سال ده‌ها اتفاق شدیداً غیرعادی و بسیار نادر به صورت زنجیره‌ای رخ داد. اتفاقاتی جهانی که محدود به یک منطقه خاص یا کشوری خاص نمی شدند و تمام مردم دنیا را درگیر کردند. مهمترین و رسانه‌ای ترین اتفاق سال 2012 موج ترس از آخرالزمان و پایان دنیا بود. در واقع تقویم باستانی تمدن مایا دقیقاً در 21 دسامبر 2012 به پایان رسید و همین موضوع باعث شد همه از پایان جهان در آن سال وحشت کنند.
چون مایه‌ها در نجوم و ریاضیات عملاً نخبه بودند، پیشگویی‌های بسیار دقیقی هم داشتند. مایه‌ها سال 2012 را پایان یک چرخه از زندگی توصیف کرده بودند. اما مردم به اشتباه تصور کردند منظور مایه‌ها نابودی زمین است. در حالی که مایه‌ها گفته بودند سال 2012 زمانی است که یک چرخه به پایان می رسد و سپس دنیای ما وارد چرخه دیگری می شود. جالب اینجاست در همان سال 2012 در نقاط مختلف دنیا خصوصاً در اروپا پدیده‌ای غیرعادی رخ داد. ناگهان حلقه‌هایی دود مانند و سیاه رنگ در آسمان ظاهر شدند. این حلقه‌ها در آسمان معلق بودند و شبیه به نوعی پورتال یا دروازه‌ای ماورایی به نظر می‌رسیدند. اما هیچ کس هیچ توضیح قانع کننده‌ای درباره این حلقه‌ها ارائه نداد و این پدیده دیگر هم دیده نشد. انگار واقعاً یک سری دروازه باز شده بودند. از طرفی در همان سال صداهای بسیار عجیب و فلز مانندی در نقاط مختلف دنیا شنیده شدند. صداهایی که شبیه به صدای برخورد فلزهای سنگین و شیپور بود. نکته عجیب اینجا بود که این صداها نیز از آسمان شنیده می شدند. تعداد پدیده‌های عجیب سال 2012 واقعاً زیاد بود. انگار موجی از انرژی‌های ناشناخته به سمت زمین روانه می‌شدند. در آن سال سیاره زهره از مقابل خورشید عبور کرد. این رویداد آنقدر نادر است که تا سال 2117 دیگر اتفاق نخواهد افتاد. همچنین در جولای 2012 یک فوران عظیم خورشیدی از کنار مدار زمین عبور کرد که می توانست فاجعه بار باشد. بعدها دانشمندان اعلام کردند اگر زمین فقط چند روز زودتر در آن نقطه از مدار خود قرار داشت، یکی از شدیدترین طوفان‌های ژئومغناطیسی تاریخ مدرن رخ می‌داد و بخش بزرگی از ماهواره‌ها و شبکه‌های برق جهان دچار آسیب جدی می‌شدند. گرچه در همان سال هند دچار قطعی برق وحشتناکی شد و آنقدر شدید بود که بیش از 600 میلیون نفر در خاموشی فرو رفتند. در سال 2012 شفق‌های قطبی بیش از هر زمان دیگری دیده شدند و بخش وسیعی از یخ‌های گرینلند ذوب شدند و این ذوب شدن یخ‌ها رسما یک رکورد شکنی بی سابقه بود، رویدادی که دانشمندان را دچار وحشت کرد. همچنین در آن سال مریخ نورد ناسا با موفقیت روی مریخ فرود آمد و سپس ناسا تصاویری از مریخ را منتشر کرد که بسیار بحث برانگیز شدند، چون در برخی از این تصاویر چیزهایی شبیه به مجسمه‌های غول‌آسا دیده می‌شدند. انگار نشان می‌دادند روزی مریخ نیز سکونتگاه تمدنی باستانی بوده. اما نکته بسیار مهم در مورد سال 2012 این بود که تمام این اتفاقات با تولید ذره بوزون هیگز یا ذره خدا توسط سرن همزمان شد. ذره‌ای که رسما کد مخفی جهان ماست. سالها بود که دانشمندان و فیزیکدانان برجسته دنیا از ذره هیگز صحبت می‌کردند، اما تولید آن صرفاً در حد تئوری و نظریه بود تا اینکه سرن غیر ممکن را ممکن کرد. ذره بوزون هیگز به قدری مهم است که کل کیهان و جهان به واسطه آن وجود دارد و اگر نبود هستی بیکران هم ساخته نمی‌شد. به همین علت مطالعه بیشتر این ذره می‌تواند باعث شود ما به واقعیت‌های بیشتری نیز پی ببریم. دقیقاً به همین دلیل است که برخی معتقدند ذره هیگز چیزی است که با استفاده از آن می‌توان واقعیت را ویرایش کرد و قوانین جهان را بازنویسی کرد. وقتی سرن برای اولین بار اعلام کرد موفق به تولید ذره هیگز شده، دنیا در شوک فرو رفت، چون قبل از تولید این ذره توسط سرن دو فیزیکدان بسیار مشهور مقالاتی را منتشر کردند
و هشدارهای جدی و نگران کننده در خصوص این ذره ارائه دادند. این دو فیزیکدان هولگر نیلسن و ماسو نینومیا نام دارند که از پیشگامان نظریه ریسمان هستند. آنها در سال 2008 مقاله‌ای منتشر کردند که به نظریه تأثیر معکوس از آینده معروف شد. آنها گفتند مدل‌های ریاضی نشان می‌دهد هیگز بوسن ممکن است ذره‌ای بدخواه و منفور برای طبیعت باشد. اگر روزی فرایند ایجاد ذره هیگز در شتاب دهنده‌های بزرگ آغاز شود، آنقدر باعث بی‌نظمی در فضا زمان می‌شود که خود ذره آثاری از آینده به گذشته می‌فرستد تا جلوی تولید خودش را بگیرد. به زبان ساده‌تر، انگار طبیعت یک سیستم دفاعی دارد که وقتی بخواهیم به ذره هیگز دست پیدا کنیم، از آینده بدشانسی‌هایی را به زمان حال می‌فرستد تا دستگاه‌ها خراب شوند یا به نفعی مشکلاتی ایجاد می‌شود تا ما ذره هیگز را تولید نکنیم. برای درک بهتر این نظریه تصور کنید می‌خواهید به یک مهمانی بروید. اما در آینده در آن مهمانی قرار است اتفاقات بدی رخ دهد. سپس آن اتفاق بد در آینده باعث می شود شما همین حالا و در زمان حال یا کلید ماشین خود را گم کنید یا باران شدیدی ببارد تا نتوانید به آن مهمانی برسید. به گفته نیلسن و نینومیا، این صرفاً یک پیام ارادی نیست، بلکه تأثیری از آینده است تا به هر نحوی شده شما در آینده اتفاق بدی را تجربه نکنید. شاید تصور کنید این نظریه بی منطق و عجیب است، اما نیلسن و نینومیا دانشمندان بزرگی هستند و صرفاً از روی شوخی چنین نظریه‌ای را مطرح نکردند. آنها از مفاهیم پیچیده ریاضی برای طرح این نظریه استفاده کردند و استدلال‌هایی را ارائه دادند. به گفته این دو فیزیکدان بزرگ، ذره هیگز ممنوعیت طبیعی دارد و دارای یک عملکرد محدود کننده است که شانس رخ دادن اتفاقاتی که باعث تولیدش میشوند را به شدت کاهش میدهد. یعنی خود این ذره میتواند تأثیراتی منفی از آینده بفرستد تا در گذشته یا در زمان حال تولید نشود و در دسترس قرار نگیرد. این دو دانشمند گفتند با توجه به قوانین منظم کیهان حتما دلیلی وجود داشته که ذره هیگز بسیار کم و ناپایدار است، چون طبیعت نمی‌خواهد این ذره به صورت انبوه تولید شود. در واقع ذره هیگز بسیار ناپایدار است، به طوری که اگر میدان هیگز یک اقیانوس وسیع باشد، ذره هیگز مانند یک موج خیلی کوتاه و کوچک بر روی این اقیانوس است. میدان هیگز چیزی است که در همه جا حضور دارد، اما نامرئی است. این میدان در بدن ما، در زمین، در خورشید، در سیارات و حتی در کهکشان‌های دوردست نیز وجود دارد. اما ذره هیگز مانند یک لرزش کوچک و ناپایدار در این میدان ظاهر و سپس ناپدید می شود. میدان هیگز مانند چسب خلقت است. میدان هیگز به ذرات جرم می دهد و اجزای اجرام را کنار هم نگه می دارد. ذراتی که جرم ندارند با سرعت نور حرکت می کنند. در نتیجه اگر همین حالا میدان هیگز ناپدید شود، الکترون ها که قبلا با آرامش دور هسته اتم می چرخیدند، ناگهان مانند نوری که از زندان آزاد شده باشد، با سرعت نور از اتم ها فرار می کنند و اتم های بدن ما و کل جهانمان فوراً متلاشی می شود و به ابری از ذرات بی وزن تبدیل می شوند که در کیهان پخش می شوند. ذره هیگز بخشی از همین میدان هیگز است و مانند یک واسطه یا پیام رسان عمل می کند که توضیح می دهد کار میدان هیگز چیست. ذره هیگز برای لحظه‌ای کوتاه خودش را نشان می دهد تا ثابت کند که میدان هیگز واقعی است، چون ما نمی توانیم خود میدان هیگز را ببینیم. ذره هیگز همچون اثر انگشت این میدان است، مانند یک سیگنال کوتاه ظاهر می شود تا نشان دهد فرستنده‌ای برای این سیگنال وجود دارد. با این توضیحات حتما متوجه اهمیت ذره هیگز و میدان هیگز شدید.
به همین علت نیلسن و نینومیا پیشنهاد کردند شاید در سطح کوانتومی گذشته همیشه علت آینده نیست، بلکه آینده هم میتواند علت گذشته باشد. به همین دلیل ذره هیگز میخواهد از تولید خود جلوگیری کند. گرچه ذره هیگز در نهایت در سال 2012 تولید شد، اما میدانید چه چیزی عجیب بود؟ اینکه درست در همان سال 2008 که نیلسن و نینومیا مقاله خود را منتشر کردند، سن با شکست‌های پیاپی برای تولید ذره هیگز مواجه شد. در سال 2008 سن به تازگی شتاب دهنده غول‌پیکر خود یعنی LHC را به کار گرفته بود تا ذره هیگز را تولید کند. اما LHC به دلیل نشت هلیوم و نقص فنی در آهنرباها دچار خرابی شدیدی شد و برای 1 سال تمام از کار افتاد. در واقع LHC برای مدتی مدام با حوادث زنجیره‌ای و پشت هم روبرو می‌شد. یک بار ترانسفورماتور سوخت، یک بار دیگر نیز یک پرنده به طرز عجیبی یک تکه نان باگت را دقیقاً درون تجهیزات برق بیرونی انداخت و با همان تکه نان کوچک کل سیستم را قطع کرد. این اتفاقات طوری پشت هم رخ دادند که نیلسن و نینومیا درباره آنها صحبت کردند و گفتند خرابی‌های پی در پی شتاب دهنده سن تصادفی نیست، بلکه اثراتی از آینده است تا پروژه متوقف شود و ذره هیگز تولید نشود. جالب اینجاست قبل از استفاده از LHC سن سعی کرده بود با دستگاه‌های دیگری هیگز را تولید کند، اما تمامی آن پروژه‌ها با مشکل مواجه شدند و یا به دلایلی لغو شدند. وقتی سن با وجود تمام مشکلات بالاخره در سال 2012 ذره هیگز را تولید کرد، جامعه علمی نظریه نیلسن و نینومیا را در حد یک مدل ریاضی جسورانه دیدند و گفتند ذره هیگز نتوانسته جلوی تولید خودش را بگیرد. البته سن این ذره را تولید انبوه نکرده، یعنی اصلاً قابلیت چنین کاری را ندارد. فقط توانسته آن را برای لحظه‌ای کوتاه تولید کند و سپس ذره هیگز در کمتر از 1 میلیاردم ثانیه از بین رفته. اما شان کارول فیزیکدان مشهور در این باره گفت نظریه نیلسن و نینومیا شبیه این است که بگوییم طبیعت از بوزون هیگز متنفر است، ولی این تنفر به قدری نیست که واقعاً جلوی تولید ذره را بگیرد. فقط در حدی است که کمی اذیتمان می‌کند. یعنی شان کارول تا حدی تایید کرده که این ذره برای طبیعت تنفرانگیز است. با این وجود چیزی که در مورد ذره هیگز مهم است قابلیت‌های خارق‌العاده آن است. اگر روزی ما با مطالعه ذره هیگز بتوانیم به نحوی قابلیت کنترل میدان هیگز را کشف کنیم، دیگر مانعی برای رفتن به سیارات دوردست نداریم. قانون انیشتین میگوید هرچه سریعتر بروی جرمت بیشتر می شود و به انرژی بی‌نهایتی برای شتاب گرفتن نیاز داری. اما اگر بتوانیم میدان هیگز اطرافمان را قطع یا به شدت ضعیف کنیم، انگار سفینه ما عملاً بی‌وزن می شود و ما با یک موتور پیشران بسیار کوچک هم می توانیم با سرعت نور حرکت کنیم. با کنترل میدان هیگز ما توانایی این را خواهیم داشت که جرم الکترون ها را دستکاری کنیم. مثلا می توانیم موادی بسازیم که 100 برابر از الماس سخت تر باشند اما وزنی نداشته باشند. یا برعکس می توانیم موادی بسازیم که کاملا انعطاف پذیر و عجیب باشند. چیزهایی که در طبیعت ما کاملا قفل هستند. با کنترل میدان هیگز تبدیل کردن مریخ به خانه دوم انسانها خیلی راحت تر خواهد بود. چون می توانیم میدان هیگز در هسته مریخ را افزایش دهیم تا جاذبه مریخ مانند زمین شود و اتمسفر را نگه دارد. یا می شود جرم یک سیارک بزرگ را که به سمت زمین می آید صفر کرد تا فقط با شلیک یک موشک کوچک مسیرش را عوض کنیم و زمین را نجات دهیم. اکنون با تمام این توضیحات و قابلیت‌هایی که از ذره بوزون هیگز و میدان هیگز می‌دانیم، به نظر شما تمام اتفاقاتی که در سال 2012 رخ دادند صرفاً تصادفی بودند؟ فراموش نکنید تولید ذره‌ای مانند بوزون هیگز
انرژی بسیار زیادی نیاز دارد و سال 2012 نیز از همان سالهایی بود که موج بسیار شدیدی از انرژی ها به سمت زمین روانه شدند.